درود بر مشتریان عزیز. یکی از تولیدات مجموعه صنایع چرخی آوری پایه‌های آهنی 10 میل هست که با روش ماشینکاری و پرسکاری انجام میشه. از دقت و ظرافت زیادی برخورداره. به این پایه ها حدود 5-6 نوع چرخ بسته میشه، چرخ‌های بادی بسته میشه و چرخ‌های توپر و فرغونی و چرخ‌های سنتر شدنی که به چرخ‌های پرده‌ای معروفه بسته میشه. این چرخ‌ها به خاطر سطح بزرگی که دارن در محیط‌هایی که زمین ناهمواری داره حرکت بسیار خوبی دارن و برند صنایع چرخی آوری توی بدنه چرخ‌ها حک شده.